سه‌شنبه 27 خرداد 1404 برابر با 17 ماه میلادی ژوئن است. این پادکست صبح بخیر مراتوست. خانم آقایان، صبحتون هر کجایی که هستین بخیر. این پادکست صبح بخیر مراتوست. بسیار خوش آمدید. لحظاتی قبل خبر آمده که چندین انفجار در تبریز و شرق تهران رخ داده. ساعتی قبل دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در شبکه اجتماعی خودش نوشته همه باید فوراً تهران رو ترک کنند. و سفیر اسرائیل در آمریکا هم گفته به زودی شگفتی بزرگی در ادامه جنگ با جمهوری اسلامی رخ خواهد داد. همینطور تصاویر تازه‌ای به شما نشون خواهیم داد از ساختمان آتش گرفته شیشه‌ای صدا و سیما. همه اینها و بیشتر در این برنامه، این پادکست صبح بخیر مراتوست. صبحتون هر کجایی که هستید بخیر. امیدوارم حال احوالتون تا اونجایی که میشه خوب باشه. اسم من علی حمیدانی هست. این پادکست صبح بخیر من و توست که هر روز ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 بامداد به وقت تهران از طریق یوتیوب به صورت زنده پخش میشه و بعد از اون از طریق فرستنده های ماهواره ما هم تکرار میشه. از شرق تهران گزارش رسیده که ستون غلیظی از دود در این بخش از شهر دیده می شود. هنوز تا این لحظه مشخص نیست چه اتفاقی افتاده. در تصاویر دیده می شود که در نتیجه انفجار شدید در شرق تهران دود غلیظی در این منطقه شکل گرفته. همونطور که نگاه میکنید، تصاویری که دارید تماشا میکنید از شرق تهران لحظاتی قبل به دست ما رسیده. دود غلیظی در این منطقه شکل گرفته. مشخص نیست که کدام منطقه با حملات هوایی اسرائیل مورد اصابت قرار گرفته. تصاویری که نگاه میکنید آسمان رو از شرق تهران نشان میدهد. همونطور که به شما گفتم ظاهرا انفجار مهیبی رخ داده است در ادامه انفجارهایی که از بامداد جمعه به واسطه حملات هوایی اسرائیل علیه مواضع جمهوری اسلامی صورت گرفته است. تبریز هم ما لحظاتی قبل گزارش‌هایی دریافت کردیم که نشان می‌دهد یک انفجار مهیب در تبریز رخ داده. همین حالا من دارم نگاه می‌کنم که برخی گزارش‌ها حاکی است که این انفجار در نزدیکی فرودگاه این شهر، فرودگاه تبریز رخ داده. خبر فوری رو تکرار می‌کنم. لحظات قبل خبر اومد که هم در تهران و هم در تبریز انفجارها صورت گرفته. در تهران در شرق این شهر و در تبریز ظاهراً آنطور که گزارش‌های اولیه میگویند در نزدیکی فرودگاه این شهر. اما ساعتی پیش ترامپ ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا در شبکه اجتماعی خودش تروث سوشال نوشت که ایران باید همان توافقی را که به آنها گفتم امضا می‌کردند. چه تأسف‌بار و چه جان‌هایی که هدر رفت. به طور ساده بگویم ایران نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کند. او بعداً نوشت همه باید فوراً تهران را تخلیه کنند. این پست آقای ترامپ در شبکه اجتماعی تروث سوشال واکنش‌های بسیار زیادی برانگیخت. همزمان خبر آمد که دونالد ترامپ نشست سران گروه 7 در کانادا رو زودتر از موعد ترک کرده. بنابر گزارش‌ها او به کاخ سفید بازگشته تا در یک جلسه در اتاق وضعیت کاخ سفید که به همراه اعضای شورای امنیت ملی آمریکا تشکیل می شود شرکت بکند. آقای ترامپ پیش از ترک کانادا به خبرنگاران گفته که خب باید برگردم، خیلی مهم است، میخواهم از میزبانی عالی که دارم، منظور دولت کانادا، تشکر بکنم، اما احتمالاً شما هم همان چیزی را میبینید که من میبینم. باید هر چه زودتر برگردم. اول باید با این انسانهای عزیز، منظور اعضای شورای امنیت ملی آمریکا، شام بخورم و بعد سوار هواپیما میشوم که به دلایلی که واضح هست زودتر بازگردم. پس خبرها رو یک بار دیگه میگم. آقای ترامپ ترک کرد نشست گروه 7 رو که شرکت بکنه در یک جلسه شورای امنیت ملی در اتاق وضعیت سفید، اتاق وضعیت کاخ سفید. ببخشید.
اما اجازه بدید به شما بگم که سفیر اسرائیل در ایالات متحده آمریکا هم گفته که به زودی شگفتی بزرگی در ادامه جنگ با جمهوری اسلامی رخ خواهد داد. او که با شبکه تلویزیونی مریت گفتگو می‌کرده گفته که عملیاتی که صورت خواهد گرفت در ادامه جنگ با جمهوری اسلامی به گونه‌ای شگفت‌انگیز خواهد بود که عملیات موساد علیه حزب الله در برابر آن ساده خواهد بود. اشاره سفیر اسرائیل یخیل لایتر اشاره است به عملیاتی که سپتامبر ماه گذشته صورت گرفت، مشهور به عملیات پیجری که در آن پیجرها یا دستگاه‌های ارتباطی فوری حزب الله لبنان به یک باره منفجر شدند. این مقام اسرائیلی، سفیر اسرائیل درباره تأسیسات هسته‌ای فوردو گفته ایالات متحده تنها کشوری است که بمب‌هایی دارد که قادر به هدف قرار دادن تأسیسات هسته‌ای زیرزمینی فوردو در ایران است. تأسیسات فوردو همونطور که می‌دونیم در اعماق کوه‌ها در نزدیکی قم قرار داره و سنتریفیوژهای پیشرفته‌ای که برای غنی‌سازی اورانیوم تا سطوح بالا استفاده میشه در اونجا مستقره. عمق دقیق تأسیسات فوردو میدونیم که مشخص نیستش، اما ظاهرا تخمین زده میشه که این تأسیسات تا حدود 80-90 متری زمین قرار دارن. اجازه بدید به خبری که همینک به دست من رسیده توجه شما رو جلب بکنم. من تصاویری دارم نگاه میکنم که اشیاء نورانی را نشان میدهد که در آسمان شیراز مشغول پرواز هستند. مشخص نیست که این اشیاء چه هستند. آیا اینها سامانه های پدافند هوایی جمهوری اسلامی است که هدف قرار دادن چیزی رو، یا جنگنده های، احتمالاً ممکن است جنگنده های اسرائیلی باشند، یا اینکه جمهوری اسلامی اقدام به پرتاب موشک کرده بار دیگر از استان فارس. به هر حال تصاویر رو من دارم نگاه میکنم همکنون که نشان میدهد اشیاء نورانی رو که در آسمان شیراز در حال پرواز هستند. بازگردیم به خبری که داشتم برای شما گفتم که سفیر اسرائیل در ایالات متحده آمریکا گفته که به زودی شاهد عملیاتی خواهیم بود در عملیات جنگی علیه جمهوری اسلامی که نسبت به این عملیات بسیار بزرگ است که در برابر آنچه که موساد با حزب الله لبنان کرده بسیار ساده هست عملیات موساد در لبنان. آقای یخی لایتر در مصاحبه‌ای که با شبکه تلویزیونی مریت در روز دوشنبه داشته گفته برای اینکه فوردو با یک بمب از آسمان هدف قرار بگیرد، تنها کشوری که بمب مورد نیاز رو برای این کار داره ایالات متحده است و این تصمیمی است که ایالات متحده باید بگیره چه بخواهد این مسیر را دنبال کند و چه نه. او گفته که تسلیحات ایالات متحده تنها گزینه نیستش و آمریکا راههای دیگه‌ای رو اسرائیل راههای دیگه‌ای رو برای برخورد با فوردو مد نظر داره. او همچنین گفته که عملیات نظامی که احتمالاً در پایان هفته جاری در علیه جمهوری اسلامی انجام خواهد شد بسیار گسترده خواهد بود و هشدار داده. او گفته وقتی گرد و غبار فرو نشست شما شگفتی هایی را خواهید دید که در شب پنجشنبه و جمعه را خواهند داد و عملیات پیجر تقریباً ساده به نظر خواهد رسید. آنچه که شنیدید اظهارات سفیر اسرائیل بود در ایالات متحده آمریکا که هشدار داده نسبت به آنچه که قرار هست در آخر این هفته اتفاق بیفته در ایران. اما پیک هکست وزیر دفاع آمریکا گفته که دستور ارسال تجهیزات و نیروی پشتیبانی بیشتری را صادر کرده و عملیات آمریکا با اینکه قرار نیست فعلا در عملیات اسرائیل علیه جمهوری اسلامی شرکت بکنه، اما برای محافظت از نیروهای آمریکا در خاورمیانه وزیر دفاع آمریکا گفته که این کار رو انجام داده. آنطور که گزارش شده بله، رهبران گروه 7 بیانیه‌ای رو تهیه کردند. آنطور که در گزارش آمده این بیانیه خواستار کاهش فوری تنش میان جمهوری اسلامی و اسرائیل هستش برای پرهیز از آسیب رساندن به غیر نظامیان و شرایط موجود. آقای ترامپ ساعاتی پیش از خروج از نشست گروه 7 در حاشیه دیدار با نخست وزیر بریتانیا که در کانادا حضور داره به خبرنگاران گفته که حاضر برای حل بحران و توافق با جمهوری اسلامی به خاورمیانه بره، اما از نظر او اسرائیل در حال حاضر خوب عمل میکنه و فعلا لزومی برای این سفر نمیبیند. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفته که
اوضاع فعلا خوب است و همیشه تلفنی هم می شود حرف زد. آقای ترامپ عصر دوشنبه در حاشیه دیدار با نخست وزیر بریتانیا از پاسخ مستقیم به پرسشی درباره تغییر رژیم در ایران تفره رفته، اما گفته خواستار ایرانی بدون تسلیحات هسته‌ای است. او در پاسخ به سوالی برای ادامه مذاکرات با جمهوری اسلامی گفته از نظر وی ایران همین حالا هم پای میز مذاکره است. من مرتب در تماس هستم و همانطور که گفتم به نظرم یک توافق امضا خواهد شد یا اتفاقی خواهد افتاد، اما توافق امضا خواهد شد و ایران اگر این توافق را امضا نکند به گفته آقای ترامپ نادان است. دونالد ترامپ افزوده ایران اساساً پای میز مذاکره است، آنها میخواهند توافق کنند و من به محض اینکه اینجا را ترک کنم کاری صورت خواهیم داد. اینها اظهاراتی است که لحظه به لحظه می آمده پیش از ترک آقای ترامپ از کانادا برای شرکت در نشستی با اعضای شورای امنیت. اجازه بدید که ادامه بدم. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه هم در کانادا هستش. آقای مکرون در مورد اینکه آیا به نظر او اقدامی مثبت است که جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی منجر به تغییر رژیم در ایران بشه، او گفته که من معتقدم ملت‌ها خودشان باید سرنوشتشان را تعیین کنند و رهبرانشان را تغییر دهند. او در ادامه گفته که تجربه نشان داده هر کس که تلاش کرده با حمله نظامی عملیاتی خارجی رژیم را تغییر بدهد دچار خطای راهبردی شده. به باور من تغییر قدرت‌ها وظیفه دولت‌های خارجی نیست. این اظهارات امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه است. یک بار دیگه خبرهایی رو که همین لحظه به دست من میرسه تکرار بکنم برای شما. لحظاتی قبل از تبریز گزارش شده که انفجارهایی دیده شده است در این شهر. بر اساس گزارش ها ظاهرا انفجارها در نزدیکی فرودگاه بوده. تصاویری ما دریافت کردیم از کوی لاله تبریز که نشان میدهد دود غلیظی در آسمان تبریز شکل گرفته در نتیجه انفجاری که رخ داده. اطلاعات دقیق تر رو هر زمان که ما دریافت بکنیم حتما خدمت شما خواهیم داد. این گزارش ها لحظه به لحظه به دست ما میرسه. تصاویری دریافت کردیم که دارید تماشا میکنید از کوی لاله تبریز. این تصاویر برای ما ارسال شده که نشان میدهد آسمان تبریز رو که دود غلیظی در اون شکل گرفته. گفته میشه که فرودگاه تبریز ممکن است یا حوالی فرودگاه تبریز مورد اصابت قرار گرفته. همینطور بامداد امروز از شرق تهران ما گزارش داشتیم که ظاهراً دود غلیظی در آسمان تهران در شرق این شهر شکل گرفته و دیده میشه. از شیراز هم ما تصویری دریافت کردیم که ظاهراً نشان میدهد اشیایی رو که نورانی هستن و در آسمان تبریز مشغول پرواز. مشخص نیست آیا اینها متعلق هست به حملات هوایی اسرائیل، آیا موشک‌های جمهوری اسلامی است که به سوی اسرائیل شلیک شده، آیا اینها پدافند هوایی است. به هر حال به هیچ عنوان اینها هنوز روشن نیستش، به خاطر اینکه من لحظه به لحظه خبرها رو خدمت شما دارم میدم همانطور که میآید. و برای شما گفتم که دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا پیش از اینکه ترک بکنه کانادا رو در نشست خبری که شرکت کرده گفته که جمهوری اسلامی هنوز پای میز مذاکره است و گفته یا توافقی صورت خواهد گرفت یا اتفاقی خواهد افتاد. بعداً آقای ترامپ در شبکه اجتماعی خودش تروث سوشال گفت که بهتره که تهران رو تخلیه بکنن. به هر حال اینها همه گزارش هایی هست که ما دریافت میکنیم. اما دیشب اتفاق حیرت آوری افتاد، اتفاقی که هنوز ابعادش مشخص نیست و بسیاری در ایران و در جهان مشغول صحبت هستند در موردش. دیشب شاید برای نخستین بار در تاریخ سازمان صدا و سیما، سازمان دولتی رادیو تلویزیون، این سازمان در صدر خبرهای جهان نشست. چرا؟ چون در هنگام پخش زنده خبر که حوالی ساعت 6 بعد از ظهر به وقت ایران بوده، وقتی که گوینده خبر داشت از یک انفجار در نزدیکی یا در ساختمان صدا و سیما میگفت، انفجار دومی پخش شبکه خبر رو، پخش برنامه ها رو متوقف کرد. سحر امامی گوینده خبر شبکه خبر صدا و سیمای حکومتی حالا
به واسطه آنچه که می‌بینید به یک چهره جهانی تبدیل شده. قرار دادن اماکن مسکونی یا تجاری به عنوان محل استقرار افراد یا تجهیزات دشمن یا در اختیار قرار دادن وسیله نقلیه، همچنین موضوعات مختلف. خیلی متشکرم از اینکه با ما همراه هستید. آنچه که ملاحظه می‌کنید تجاوز رژیم صهیونیستی به خاک جمهوری اسلامی ایران و منطقه صدا و سیماست. آنچه که ملاحظه کردید تجاوز آشکار رژیم صهیونیستی به صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران است. معاونت سیاسی صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران هدف حمله متجاوز قرار گرفت. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. مردم شریف ایران آگاه باشید. آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید، صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو بله، تصویری که دیدید تصویر زنده‌ای بود در زمان پخشش، البته دیشب بعد از خبر در هنگام اجرای برنامه خبری 6 عصر شبکه خبر، در حالی که گوینده خبر مشغول تهدید بود و داشت از جاسوسان اسرائیلی صحبت میکرد، ناگهان ظاهرا صدای انفجار نخستی رو شنید، شروع کرد به آنچه که دیدید و بعد انفجار دومی رخ داد. ارتش اسرائیل بلافاصله بعد از این حملات در واقع توضیح داد که چه اتفاقی افتاده. گفتن که سازمان صدا و سیما رو به این جهت مورد حمله قرار دادن که جمهوری اسلامی از این سازمان اولا تبلیغاتی رو انجام میده، ولی مهمتر از اون این هستش که در پوشش یک سازمان غیر نظامی عملیات نظامی از داخل این سازمان انجام می شود. آنطور که سخنگوی ارتش اسرائیل گفته، ظاهرا درست پیش از این حملات به شهروندانی که در اون منطقه زندگی می‌کردن و ظاهرا به خود سازمان صدا و سیما تلفن شده و گفته شده که این منطقه رو ترک بکنن. ما میدونیم که اجازه بدید تصاویری رو نگاه بکنیم که IDF ارتش اسرائیل منتشر کرده از لحظه هدف قرار گرفته شدن ساختمان صدا و سیما رو. ما میدونیم که روز گذشته حوالی بعد از ظهر در تهران بود که ارتش اسرائیل بیانیه‌ای صادر کرد و گفتش که مردم از منطقه 3، شهروندان منطقه 3 تهران، از اونها خواست که این منطقه رو ترک بکنن. بعداً ظاهراً هدف همین صدا و سیمای حکومتی بوده. به هر حال IDF گفتش که یا ارتش اسرائیل اطلاع داد بعد از این انفجارها که ظاهراً به شهروندان اون منطقه تلفن هم شده بوده و ظاهراً کارمندان صدا و سیما خبر داشتن. آنطور که خود گویندگان صدا و سیما گفتن، با وجود اینکه خبر داشتن در ساختمان ماندن تا پخش رو ادامه بدن، اما پخش مختل شده. بسیار از این تصویر جمهوری اسلامی داره استفاده تبلیغاتی میکنه، اما اون صحنه آخر رو که طبیعتاً به دلیل انفجار و اصابت بمب یا موشک جنگنده های اسرائیلی گوینده صحنه رو ترک میکنه رو نشون نمیدن، تنها اون صحنه ای رو نشون میدن که گوینده مشغول شعار دادن علیه اسرائیل هستش و اون رو در تبلیغات حکومت استفاده میکنن. در کنار تصاویر خبرنگاران مناطق جنگی میذارن که به محض شلیک کوشش میکنن که فرار بکنن، جون خودشون رو نجات بدن. اون رو میذارن در کنار لحظه‌ای که این خانم انگشتش رو بالا برده و اسرائیل رو تهدید میکنه، بدون اینکه لحظه فرارش رو نشون بدن. به هر حال کوشش میکنن از سحر امامی که بعداً البته در استودیوی دیگری که ظاهراً استودیوی ذخیره سازمان صدا و سیما هستش ظاهر شد، چهره‌ای درست بکنن. اجازه بدید یک گزارش هم نگاه بکنیم که خود صدا و سیما منتشر کرده از بیرون ساختمان رو تا اونجایی که ما اطلاع داریم تخلیه کردن، به خاطر اینکه با وجود آنکه طبقه 4 سازمان صدا و سیما رو اسرائیل مورد حمله قرار داده بوده، جایی که معاونت سیاسی صدا و سیما قرار داره، جایی که به هر حال معاونت سیاسی صدا و سیما مسئول تبلیغاتی هستش که پخش میشه، از جمله مسئول برنامه‌های خبری هستش و
ظاهراً دفتر رئیس صدا و سیما آنطور که خود رئیس صدا و سیما گفته در همین طبقه وجود داره، اما به دلیل آنکه آتش ساختمان رو فرا گرفته به هر حال ساختمان رو ترک کردن. نگاه بکنیم به تصاویری که از بیرون این سازمان مخابره شده. ساعتی قبل بود که دشمن صهیونیستی این ساختمان، یعنی ساختمان شیشه‌ای مرکز فرماندهی جنگ رسانه‌ای رو هدف قرار داد، با این خیال خام که بتونه جلوی اطلاع رسانی همکاران پرتلاش رسانه ملی رو بگیره. اما همچنان شبکه خبر به روی آنتن هست و اطلاع رسانی داره انجام میشه. این نمونه ای از دشمنی صهیونیست ها با صدای حق و حقیقته. اما تلاش همکاران رسانه‌ای من در شبکه خبر و سایر شبکه‌های صدا و سیما با این حملات کور متوقف نخواهد شد. حسن عظیمزاده، خبرگزاری صدا و سیما، مقابل ساختمان بله، ساختمان صدا و سیما رو دیدید که در آتش میسوخت. یکی از نکات حیرت آوری که بعد از این اتفاق رخ داد این هستش که تبلیغات صدا و سیما ناگهان تغییر کرد و به ناگهان نام صدا و سیما به صدا و سیمای ایران بدل شد. در زیرنویس شبکه خبر ناگهان تصاویر رستم رو شروع کردن به پخش کردن در صدا و سیما که حیرت آور بود، به خاطر اینکه اولا به نیروهای مسلح در تبلیغات حکومت، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی میگفتن بله تصویری که دارید نگاه میکنید تصویری هست از صدا و سیما که ظاهرا شروع کرده بر روی حس میهن پرستی مردم کار کردن. میبینید که تصاویری از رستم رو شروع کردن پخش کردن و اینکه ایران به صورت تاریخی و اسطوره‌ای در نبرد بوده با نیروهای خارجی. همونطور که دارید نگاه میکنید در زیرنویس شبکه خبر به جای نیروهای مسلح جمهوری اسلامی حالا میگن نیروهای مسلح ایران که این بسیار حیرت آور هستش. همینطور من دیدم که صدا و سیمای ایران بهش میگن. در تمام طول 46 سال گذشته در اون انانسمنت یا در اون آغاز پخش برنامه‌های صدا و سیما نام این سازمان مثلا اینجا تهران است صدای جمهوری اسلامی ایران، هیچ وقت نگفتن صدای ایران یا سیمای ایران. به هر حال به ناگهان این اسامی رو دارن تغییر میدن برای آنکه به هر حال تمرکز داشته باشن بر تبلیغاتی که حس میهن پرستی رو در مردم زنده میکنه. همینطور عصر گذشته خبرگزاری فارس به نقل از فرماندهان سپاه پاسداران از آغاز موج تازه عملیات جمهوری اسلامی علیه اسرائیل خبر داد، گرچه بعد از آن که خبر آمد که جمهوری اسلامی موج نهم عملیات وعده صادق را شروع کرده و این حملات ترکیبی از حملات پهپادی و موشکی بود. خبری از موشک‌ها و پهپادهای جمهوری اسلامی نبود، اما بعداً ارتش اسرائیلی خبر داد که رهگیری کرده و پهپادهای جمهوری اسلامی رو هدف قرار داده و با وجود آنکه از مردم خواست که پناه بگیرن اما ظاهرا خساراتی در بر نداشته. دقایقی بعد از آن که جمهوری اسلامی اعلام کردش که موج جدیدی از حملات موشکی و پهپادی رو علیه اسرائیل آغاز کرده، ارتش این کشور گفت که رهگیری داره میکنین موشک‌ها و پهپادها رو. بامداد سه‌شنبه به وقت محلی ارتش اسرائیل اعلام کرد پس از آن که متوجه شلیک موشکی از سوی ایران شدیم در چندین منطقه از کشور هشدار رهگیری و حمله منتشر کردیم. بامداد سه‌شنبه به وقت محلی این حملات صورت گرفته. در بیانیه جدید ارتش اسرائیل آمده که سپر دفاعی فعال شده و در حال رهگیری تهدیدهاست. در این بیانیه از ساکنان مناطقی که هشدار برای آنها صادر شده خواسته شده بود که به مناطق امن برن، اما ظاهرا سیستم دفاع ضد موشکی آنطور که در بیانیه ارتش اسرائیل آمده بدون نقص تونسته رهگیری بکنه و این موشک‌ها تا این لحظه که من این خبرها رو تنظیم کردم دست کم آسیبی نرسانده است. با این وجود ما همیشه همچنان منتظر هستیم تا آخرین ها رو به شما بگیم. یادآوری میکنم که دیشب بعد از آن که حمله شد به صدا و سیما، نیروهای مسلح حکومت اسلامی تهدید کردن کانال تلویزیونی 12 و 13 اسرائیل رو که آماده باشن حملاتی قرار هست علیه این کانال ها صورت بگیره.
تصاویر دیگری اگر داریم میتونیم نگاه بکنیم. بینندگان گرامی، نمیدونم آیا امیرعلی تصویری حاضر کرده یا نه، به خاطر اینکه ما تصاویری همینطور لحظه به لحظه، بله لحظاتی قبل ما ویدیویی دریافت کردیم. اجازه بدید که بریم این ویدیو رو نگاه بکنیم و بازگردیم. بله نگاه میکنیم ویدیو رو. شاید بیایم بیرون و برگردیم امیرعلی جان که بتونیم صدای ویدیو رو هم بشنویم. این ویدیو رو کسی از فکر میکنم از شیراز برای ما فرستاده و گفته که کسی قصد داشته ازش زورگیری بکنه. ظاهرا هرج و مرج بسیار زیاد هستش. بله ویدیو صدا نداره. یک بار دیگه امیرعلی جان ویدیو رو پخش بکن، من توضیح میدم. ویدیو صدا نداره و کسی که این ویدیو رو برای ما فرستاده توضیح میده که ظاهرا به دلیل آنکه هرج و مرج صورت گرفته، برخی از افراد دارن سعی میکنن که زورگیری بکنن. فرستنده این ویدیو گفته که در حال رانندگی بوده و فردی قصد زورگیری ازش رو داشته و او از هرج و مرج بسیار شکایت کرده. تصاویری که میبینید رو ما لحظاتی قبل دریافت کردیم. نگاه فوری هم بندازیم به روزنامه ها اگر موافق باشید. به هر حال روزنامه ها ارگان های تبلیغاتی حکومت هستند. صدا و سیما به هر حال در صدر خبرهای روزنامه های امروز صبح تهران هستش. کیهان رو من دارم نگاه میکنم که گزارش خبری تحلیلی کیهان این هست: شرط پایان جنگ نابودی اسرائیل است، نه توقف حملات. روزنامه های دیگر: آرمان ملی گزارش کرده شلیک به آزادی بیان، شلیک به سازمان صدا و سیما رو شلیک به آزادی بیان دونسته. آرمان ملی روزنامه است به اصطلاح اصلاح طلب. دنیای اقتصاد تیتر زده دیپلماسی تعطیل بردار نیستش. و روزنامه مردم سالاری، روزنامه حکومتی مردم سالاری، به شکست حکومت اسلامی در نشست روز دیروز شورای حکام اشاره کرده که قطعنامه‌ای صادر نکردند علیه اسرائیل و نوشته که موضع‌گیری نمایشی شورای حکام. روزنامه آسیا به طور کلی همچنان ظاهراً بله آنچه که اتفاق میفته رو مسلماً تمرکزش رو روی مسائل اقتصادی گذاشته. نگاهی بندازم به روزنامه‌های محلی. روزنامه آذربایجان اشاره کرده به تبلیغات حکومت و تکرار کرده اونها رو و گفته ضربات سختی به رژیم جعلی صهیونیستی وارد کردیم. اقتصاد آینده تصویری از سحر امامی رو گذاشته. روزنامه تجارت گفته وفور کالاهای اساسی در بازار. دوباره این کلمه وفور رو اینها دارن استفاده میکنن، به هر حال شرایط جنگی است. روزنامه سپاه پاسداران: جوان اسرائیل در وحشت، موشک‌ها دقیق‌تر و مخرب‌تر. اشاره هست به حملات موشکی جمهوری اسلامی که تعدادی از موشک‌ها ظاهراً به هدف خورده در روزهای گذشته. البته دنیای اقتصاد هم به شما گفتم دیپلماسی تعطیل بردار نیستش. به هر حال همونطور که می‌بینید روزنامه‌ها یک پارچه تبلیغات حکومت رو تکرار می‌کنن. روزنامه‌ها در ایران آزاد نیستند و آنهایی که اجازه نشر دارند به گونه‌ای به حکومت مرتبط هستند. اگر کیهان باشد که مدیر مسئولش رو رهبر حکومت اسلامی می‌گذارد، بقیه هم باید مجوز انتشار بگیرن. خبرهای بامداد رو یک بار دیگه تکرار میکنم بینندگان گرامی. در تبریز و شیراز ما تصاویری داشتیم، در تبریز و شرق تهران تصاویری داشتیم که دود سنگین در نقاطی از شهر آمده. در تهران در شرق، در تبریز در حوالی فرودگاه گزارش شده که انفجارهایی صورت گرفته. در شیراز هم ما تصاویری داشتیم در آسمان شیراز که حالا گفته میشه ظاهرا اینها موشک‌هایی بوده که پرتاب شده. میتونید برای آخرین خبرهای مرتبط با ایران به شبکه‌های اجتماعی من و تو برید. ما پخش زنده برنامه‌های خودمون رو از ساعت 12:30 بامداد، ببخشید بعد از ظهر به وقت تهران، 10 بامداد به وقت لندن آغاز میکنیم و این پادکست صبح بخیر من و تو رو شما همه روزه میتونید از ساعت 9 صبح به وقت تهران به صورت زنده از طریق یوتیوب بشنوید و از ساعت 11 صبح به وقت تهران از طریق فرستنده‌های ماهواره ما. علی همدانی هستم. تا بعد. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.